سلام دوستان، شبتون بخیر، شب خوبتون بخیر. داستانی زیر بغل زدم امشب، از اون داستانها، از اونهایی که اگه همراهمون باشه تا هستیم حتما شادیمون بیشتر و رنجمون کمتر خواهد بود. دید موسی یک شبانی را به راه، کو همی گفته ای خدا و ای اله. تو کجایی تا شوم من چاکرت، چارقت دوزم کنم شانه سرت. دستکت بوسم بمالم پایکت، وقت خواب آید بروبم جایکت. ای فدای تو همه بزهای من، ای به یادت هی هی و هی های من. این نمط بیهوده می گفت آن شبان، گفت موسی با کی استیم این فلان. گفت با آن کس که ما را آفرید، این زمین و چرخ از او آمد پدید. گفت موسی های بس خیره سر شدی، خود مسلمان ناشده کافر شدی. این چه ژاژ است و چه کفر است و فشار، پنبه ای اندر دهان خود فشار. چارق و پاتابه لایق مر تو راست، آفتابی را چنین ها کی رواست. گر نبندی زین سخن تو حلق را، آتشی آید بسوزد خلق را. شیر او نوشد که در نشو و نماست، چارق او پوشد که او محتاج پاست. گفت ای موسی دهانم دوختی، وز پشیمانی تو جانم سوختی. جامه را بدرید و آهی کرد تفت، سر نهاد اندر بیابانی و رفت. دید موسی یک شبانی را به راه، کو همی گفت ای خدا تو کجایی تو کجایی تو کجایی تا شوم من چاکر، چارقت دوزم کنم شانه سرت. دستکت بوسم بمانم پایکت، دستکت بوسم بمانم پایکت. وقت خواب آید بروبم جای
ای خدای من فدای جان من جمله فرزندان آمان من وحی آمد سوی موسی از خدا، بنده ما را ز ما کردی جدا. تو برای وصل کردن آمدی یا برای فصل کردن آمدی؟ هر کسی را سیرتی بنهادند، هر کسی را اصطلاحی دادند. من نکردم امر تا سودی کنم، بلکه تا بر بندگان جودی کنم. من نگردم پاک از تسبیحشان، پاک هم ایشان شوند و درفشان. ما زبان را ننگریم و قال را، ما روان را بنگریم و حال را. آتشی از عشق در جان برفروز، سر به سر فکر و عبارت را بسوز. موسیا آداب دانان دیگرند، سوخته جان و روانان دیگرند. گر خطا گوید ورا خاطی مگو، گر بود پرخون شهید او را مشو. خون شهیدان را ز آب اولیتر است، این خطا را 100 ثواب اولیتر است. تو ز سرمستان قلاووزی مجوی، جام چاکان را چه فرمایی رفوی. ملت عشق از همه دینها جداست، عاشقان را ملت و مذهب خداست. لعل را گر مهر نبود باک نیست، عشق در دریای غم غمناک نیست. آتشی از عشق در جان برفروز، سر به سر فکر و عبارت را بسوز. موسیا آداب دانان دیگرند، سوخته جان و روانان دیگرند. این کار بهترین کیفیت تازه دوستان از آلبوم موسی و شبان شهرام ناظری و میبینید که کیفیت امروزی و فوق‌العاده‌ای نداره. نمیدونم چرا این کارها دوباره اجرا نمیشه. این کارها مخاطب خودش رو نمیتونم بگم از دست داده، اما کم جمعیت کرده. به هر حال با هر آنچه هست شادی میکنی و مغزش رو
وارد جانمون میکنیم. بعد از آن در سر موسی حق نهفت، رازهایی گفت کان ناید به گفت. بر دل موسی سخنها ریختند، دیدن و گفتن به هم آمیختند. بعد از این گر شرح گویم ابلهی است، زان که شرح این ورای آگهی است. ور بگویم عقلها را برکند، ور نویسم بس قلمها بشکند. چون که موسی این عتاب از حق شنید، در بیابان در پی چوپان دوید. بر نشان پای آن سرگشته راند، گرد از پره بیابان برفشاند. عاقبت دریافت او را و بدید، گفت مژده ده که دستوری رسید. هیچ آدابی و ترتیبی مجو، هر چه میخواهد دل تنگت بگو. کفر تو دین است و دینت نور جان، آمنی و از تو جهانی در امان. گفت ای موسی از آن بگذشتم، من کنون در خون دل آغشتم. محرم ناسوت ما لاهوت باد، آفرین بر دست و بر بازوت باد. حال من اکنون برون از گفتن است، این چه میگویم نه احوال من است. نقش میبینی که در آیینه است، نقش توست آن نقش، آن آیینه نیست. نقش میبینی که در آیینه است، نقش توست آن نقش، آن آیینه نیست. هیچ آدابی و ترتیبی مجو، هر چه میخواهد دلت تنگت بگوی. میبینید چقدر خدای مهربانی داریم. هر کسی را سیرتی بنهادم، هر کسی را اصطلاحی دادم. من نکردم امر تا سودی کنم، بلکه تا بر بندگان جودی کنم. من نگردم پاک از تسبیحشان، پاک هم ایشان شوند و درفشان. ملت عشق از همه دینها جداست، عاشقان را ملت و مذهب خداست. ملت عشق از همه دینها جداست، عاشقان را ملت و مذهب خداست. لعل را گر مهر نبود باک نیست،
عشق در دریای غم غمناک نیست. همیشه عاشق باشید دوستان، چرا که به قول مولانا ملت عشق از همه دینها جداست، عاشقان را ملت و مذهب خداست. یار و یاورتون باشه همیشه خدای خوب و مهربان.